ای کوراش هم گذاشت، ای قضا کوراش هم گذاشت. او ترتیب شکل گوشتی گیری را باور نظارت کنید. اینجا فاروق امیرخانوف از یک ناحیه از یک منطقه دوردست آمده است. ارادها و دل دیداد قبول. برادر عزیز گوشتی گرفتید، حتما با همان رکنهای سنتی رعایت کنید. تشکر برای احترام فریاد و تیمور رحیموف که در میدان امروزه خیلی هم خوب می‌درخشد. تشکر زیاد به همه شما. سپاس می‌گویم برای تشریفتون بار دیگر دوستان و پهلوانان کشور. خب میدانی اما همون انانه باقی و فیوریایی قهر نزدیه. بعد ناکامی خورشید جهانگیر مجیدوف قطعیاً طلب دارد که من ادامه قصد قوازمایی را از قهر می‌ستانم. نزدیکتر بیو، پیدا می‌شود. بیو اما به خلوصان یک ترسکی شما نظم ناموس تاجیکانه صمیمیت میدان باری دیگر نشان می‌دهد. قهر ناحیه آوازداری یوان با اصطلاح اشان حمزه یوان سیتی. یک ترسک دیگر سلامت باشید. جهانگیر مجیدوف ناحیه همیشه سبزی همین آباد که توفای هر دو پهلوان بابایشون چاری دیگر بالای گوسفند سم یک تجهیزات عالی автомашинаи хурдӣ барои наврасони то сини 7 сола. ба ҳар ду саодату муваффақият. omин. Ташаккур. ама ба хулусори як тарсаки шумо назму номуси тоҷикона самимияти майдона бори дигар нишон медиҳад. қаҳор ناحیه آوازداری یوان با اصطلاح بزرگی جوان مردی. اما گوشتینگیریشون باید برای انا مردم میدان امروزه دوستی خاطرمان جریان گیرد. من خواهش میکنم برای این کار البته ملکه استاد شایسته ورزش خیرالله عزتوف کافی است. تشکر برای توجهتون. جهانگیر و قهر بیا یک صحیفه پر از مکافات، یک ورق هم ورقی که 10 مکافات نویسانش کافی است. بیا با اراده قوی گوشتی ملی را تبلیغ کنید. خرسندی مردم ناحیه دوستی را با همان مهارت بالاتون باری دیگر زیباتر کنید. دست شما درد رو نبینه. فریاد و تیمور هر دو این چهره سرشناس گوشتی میلیان، هر دو هم برای مردم شرفمند تاجیکستان کمال احترامی که تقدیر شاجایزه حال خود را پیدا میکنه. تیمورا فریاد با هر دو هم وقت برار یک ترسک دنه جرات کنه. نه خسته حالی هاپا خوشنگیر تیمورا
فریاد رو در رقاب دختری مسابقه خواهشمندیم برای کمکی پهلوانان باز به نزدیک گلیم کناری راست بیاید. هنرنمایی باید طبع دل مخلصان باشد. بیا عبدالقهاری در مقابل خورشید مجیدم غلبه آوردن، این معنای قوازمایی شایسته قهار را نشان میدهد. برای شاه جایزه 3 دست دیگر هر دینا میگیرن. اگر در همین 3 دست غالی بیان نشود در مساوی توفان نیست، بعدا تقدیر شاه جایزه را باز نفران دیگر حل میکنند. جهانگیر مجیدوف ناحیه مومن‌آباد، قهار ناحیه یاوان. کوی نویسته که اینجا کو؟ کوی نشود بسوان. درست بود است برادر عزیز. تشکر. من گفتم گوسفند اعلام کردم خوی چی باشه؟ سلامت باشید. یک چاری گوسفند، یک تا افتادیسک. این افتامبیلی کودکانه توسین 7 ساله. یک تا قالین، یک قالین ترکی 3 بچور به هر دو بخت و سعادت و موفقیت میدان آمین. بابی باوری کن دستی گردیدن شاه جایزه قناعتمند نیست. مکافات همانی از کرمه عزتوف کارا در این زمینه جودی برامونی شیشه این کشتیگیری ترتیب قوازمایی را دیگر نمیکنند. شاه جایزه ها گیرید. دستی دیگر، یک دستی دیگر از تمام قوه و نیرو تیمور استفاده کن. فریاد هنرت عالیست. پهلوانی رنجی آوازدار احسن و تشکر. جهانگیر قهار تشکر برای صورت افزایی. نشد اون 3 دست باز هم نتیجه بخش نشد. 2 دستی دیگه هم نتیجه نمیدهد. نظارت را دیگه کنید. توفت البته به خاطر این بود که غالب توفه را صاحب گردد. نشد. فریاد هم جوان مردی اصیل است. میگوید اکا من ادامه میدهم. یک خرسان زمین 3 دستی دیگر گیرید. عزتوف خب سرداور فکر پهلوانا را بیاو خلاصه شده بود. کشتی ملی تاجیکی داور حق دارد. ما پهلوان نمیپرسیم. تو نگیری نمیگیری داور حکم خود چه دارد. 5 دست باید کشتی گرفتی نگرفتی دیگه هر بچه کاری خود کن.
کنید ما را خلاصه گیری ما را درست کنید. هر دو شما نظر گیر یک تاس کشتین بگیرد کی؟ چی شد؟ شد گیرید سه دستی دیگر بگیرد سرداور سه دستی دیگر بزنید خیبر گشته گیر اکای شهرالو خلافت نبرارم شما برادر عزیزان تا کارا دیگر ترکنید که فریاد شما پهلوان جوان مردید خوشی گیره سه دستی دیگر تشکر لحظه های یک دستش بود شد دو دستی دیگر اگر نشد کار با ترتیب قوه سنجی دیگران صورت بگیرد. تشکر با مخلصان شیرین جایزه مکافات عالی ترین و ارزشمندترین میدان دوستی در تنتنه روزهای اولی نوروز بین المللی فصل احیای طبیعت با تیمور و فریاد شیخوف کامیابی آرزومندیم. با محمد و غزل هم برای گشتن خوب گرفتنشان با قهار جهانگیر جهانی سپاس با همه شما برای قدم رنجه کردنتان عرض سپاس میگویم. خوش آمدید و ناحیه آوازداری دوستی بزم کلان گشتین در جماعت پشید روز 7 مارس